در شب جمعه یا دوشنبه خبر خوشی به تو خواهد رسید انشاءالله. انشاءالله. خب این فالو برای چی گرفتی؟ برای ازدواج. ها؟ برای ازدواج. ازدواج آدم مورد پسندت گیرت اومده؟ نه. چه شکلی باشه؟ چند ساله باشه؟ چجوری باشه؟ باشه چند ساله باشه، خب دیگه جوون باشه، خوشگل باشه، پولدار باشه. حالا اومدیم جوون و خوشگل و پولداری نباشه. مثلا یه مرد دیگه، یه مرد 60 ساله باشه یا 50 ساله باشه. ها؟ پولدار باشه مثلا. En dag när jag filmar Habib tar han kontakt med en ung flicka. Han har tidigare berättat för mig att han har haft en sire, en extra hustru som en man kan gifta sig med mot betalning. Det är helt tillåtet enligt Shia-islam. Ett siräktenskap kan vara från 10 minuter till 99 år. Nu förstår jag att Habib är på väg till en mulla för att ingå sire med den 17-åriga flickan Leila. نه اجازه داریم نه همینجا جون زیادم از من نگیر نه دقیقه میگه صدا ما بزرد نمیشه دیگه صدا اصلا نداری صدا کجا بود؟ چطور میشه صدا نداری؟ کو صدا میاد؟ بعدها چون این صدا میاد؟ صدا میاد من صدا نمیشتم نه مطمئن حالا این سوم میمونه او یکی هم دیگه چیز دیگه نمونده 2 روز دیگه مونده موسیقش او دیگه تمام او 1 سال و 6 ماه سیغه مونده معلم بود او فراغون اینا دختر فرار زیاد است حالا دیگه چون خودی هستیم دیگه یا آمار گرفتن 4000 دختر فراری تو شیراز اومد 4000 تا آمار کمی نیستم به الا مواردهای زیاد یعنی تو هر کوچه من بخوام برم ماشم زیر پام باشه تا 10 تا تو هر کوچه باشه من بلند میکنم بله چقدر میخوای موقت هم باشه؟ 2 ماه من برای 2 ماه نگم نمیگانی؟ من 6 ماه کمتر نگم خب 6 ماه خوب آقا؟ بله 6 ماه راضی؟ بله یا میخوایم کمتر باشه؟ بله خوب نه نظر خودت چی؟ خوبه دیگه هر طوری خودت میگی تصمیم میگی توی 6 ماه چی میخوای تعیین میکنی؟ نمیخوای طلا میخوای پول میخوای 200 تومن همین دیگه مشکلی دیگه نداری بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین الحمد لله رب العالمین الصلاة Mullan frågar tydligen inte sig själv varför en 65-årig man gifter sig med en 17-årig flicka. Han är mest bekymrad över om hon har ärliga avsikter och inte försöker lura Habib. När den islamska regimen kom till makten sänkte de giftasålder till 9 år. Det gäller även för Sigre. اللهم صل على محمد و آل محمد. حالا بعدا هم انشالله دیدی که با اخلاقمون به هم دیگه خوب سازگار هست. آقا اخلاقش خوبه اگه خودتون اخلاق تو خوب باشه انشالله آقا رو تضمینی هست و عقد دایم میشه. بهتر از این بچه جوانایی که ارزم رزو کنم قرازه رو باشو توش ساعت شهر بیداره باید که میپرد حتی یکی شهر ارزم رزو کنم بیار اینجا 1000 تومان تو جیبشون نیست بیکار هستن الله فن رو کوچه هستن ولی آقا زحمت میکشن محاسبشون هم سفید هستن درستی آدم کاملی هستن به قد قیافش هم نمیخواد نگاه کنیم خوشگل هستن نیستن چجوری هستن ولی آدم زندگی هستن آدم کار هستن و جد زهرا و جد امه آقا دیگه قسمون من نمیگیرم اصلا بگو یا زهرا میگم نمیگیرم یا زهرا با خدا روم نمیشه بگم من برای غریبه آقا شما غریبه کی نیست میگم اون باش بگو یا زهرا جون جد من نه عیب نداره حالا انشالله جبران میکنم.
Jag upptäcker att Siri är mycket vanligare i dagens Iran än vad jag